یک آموزش بسیار جذاب و مفید در مورد وال جوین داریم. پس تا آخر همراه من باشید. سلام، من الهام کیانی هستم. به کانال یوتیوب الهام آرکن لایف بسیار خوش آمدید. اگر تا این لحظه کانال یوتیوب الهام آرکن لایف را هنوز سابسکرایب نکردی، لطفاً همین الان سابسکرایب کن، دکمه نوتیفیکیشن رو اکتیو کن که آموزش ها به صورت روزانه آپلود میشه. امروز یه مبحث بسیار مفید و کاربردی داریم که اکثر رویت کارا باهاش آشنا نیستن و ازش استفاده نمیکنن و اون چیزی نیست جز وال جوین. امروز یاد میگیریم که چجوری در رویت به صورت اجرایی نشون بدیم و کار کنیم. پس با من همراه باشید. Let's jump into Revit. خب من احتیاج دارم به 2 دیوار پر دیتیل تا بتونم جوین رو به شما آموزش بدم. WA رو میزنیم یا وارد تب آرکیتکچر وال میشیم و دیوارها رو باز میکنیم. روی وال سنتر اوکیه، لول 1 میگیم تا لول 2 برو، آن کانکتد نباش و میذاریم رو اکستریر که بهتر بشه. خب دیوار رو رسم میکنیم. همونطور که خدمتتون عرض کردم 3 تا از این دیوار من لازم دارم. دوباره WA رو میزنم، WA و یه دونه وال پر دیتیل دیگه، پر لایه دیگه انتخاب میکنم و به این وصلش میکنم. خب بریم جلو ببینیم که چه کردیم. این دیوارها رو به نظرم مووش کنم بیارم جلوتر. این هم همینطور که دید بهتری داشته باشیم نسبت به محل جوینشون. دوستان به نظر من بیایید اینو عوض کنیم، یه دیوار پر دیتیل بهتری انتخاب کنیم. فکر کنم اینطوری بهتر شد همشونو. خب اوکی، لایه خارجی درسته. الان دقیقاً لایه های اینتریر در داخل قرار داره، همینطور که مشاهده میکنید این سیاه ها اینتریر هم، لایه اینتریر، و لایه اکستریر دیوارهامون به سمت بیرون. دوستان وقتی وارد تب مودیفای میشیم در قسمت جیومتری یک گزینه‌ای داریم به اسم وال جوینز. وال جوینز رو بزنیم. وقتی که بیایم در محل اتصال دیوارها کلیک کنیم این تولبار برای ما روشن میشه که اول اینکه 3 حالت به ما میده که این دیوار رو با هم جوین کنیم. اولین حالتش باته که این صورته. اگزیت میزنیم، دوباره میزنیم وال جوین، اینجا کلیک میکنیم و این دفعه میگیم مایتر بزن. اگزیت میزنیم. اینجا 2 تا جوین داریم، اشتباه نکنید. این جوین جیومتریه، این وال جوینزه، فقط برای دیوار هاست، برای اتصال دیوار هاست. و این دفعه اسکوئر آف رو میزنیم. میبینید در هر کدومشون چجوری به همدیگه متصل شدن لایه های مختلف. وقتی وال جوینز رو میزنیم در محل اتصال 2 تا دیوار کلیک میکنیم. یه حالت دیسپلی هم داریم که این دیسپلی 3 حالت داره. یا کلین جوینه که به این صورته، یا دونت کلین جوینه، یعنی دیوارها به همون صورتی که هستن قرار بگیرن و به صورت اصولی به هم دیگه جوین نشن که اصلا خب این استفاده نمیشه معمولا. یکم یوز ویو ستینگه، لایه های خارجی و لایه داخلی و صفرکاری به هم دیگه متصل میشه. پس دوستان باید این رو بدونید که از این 2 حالت بیشتر استفاده میشه، کلین جوین، یوز ویو ستینگ. از دونت کلین جوین استفاده نمیشه که حالت اجرایی نداره. مورد بعدی که باید بهش اشاره کنم این 2 تا گزینه است، allow join، disallow join. allow join رو بزنیم
دیوار اجازه دارن که این دوتا دیوار به هم دیگه در هر حالتی متصل بشن. وقتی دیس الو رو بزنیم این دیوارها کاملا از هم جدا میشن و دیگه به هم متصل نمیشن، یعنی اجازه اصلا ندارن به هم متصل بشن. دوستان حالا اگر بخوایم دو تا دیوار یک مدل رو به هم دیگه وصل کنیم ببینیم به چه صورت میشه. وارد وال میشیم، همین بیسیک وال رو میذاریم باشه و نه این دیوار خوبی نیست، اجازه بدین دیوارش رو عوض کنم. بچه شما بذارین کنترل زی نزنم، اینم بهتون آموزش بدم. اول اینکه دیوارهایی که به هم وصلن رو میتونین هر المنتی که به هم وصله، دیوار، خط، زمین، هر لاین، اینهایی که به هم متصل هستن و با هم دیگه کشیده شدن، با تب بزنین روش همش انتخاب میشه. این مورد اول. شما میتونید دیوار رو انتخاب کنید و برید از قسمت پراپرتیز دیوار رو تغییر بدید. خب میگین دو تا دیوار اومدن اوورلپ شدن، انتخابش رو میکنیم، یه ذره مووش رو میتونیم بکنیم پایین. خب این دیواری که رسم کردیم بریم رو حالت مودیفای، جیومتری و وال جوین رو بزنیم، ببینیم که اینجا به چه صورت میشه وقتی که دیواری کاملا دوتا شبیه همه لایه ها چجوری به هم دیگه متصل میشه. در محل اتصال دوتا دیوار کلیک میکنیم، این حالت باطه. در هر حال میبینید چقدر عالی لایه های خارجی به هم متصل شدن، ملات، لایه هوا، سفتکاری و لایه های داخلی. اگر رو حالت میتر بذاریم میبینید که چقدر عالی و متمرکز همه رو انجام میده و این هم رو حالت اسکوئر. خب دوستان به پایان یکی دیگر از آموزش های کانال یوتیوب الهام آرکن لایف رسیدیم. امیدوارم که ازش لذت برده باشید و بتونید کانکشن های بسیار عالی و کاربردی و اجرایی در پروژه های رویدتون نشون بدید و به نمایش بذارید. اگر از این ویدیو لذت بردید لطفا حتما لایک کنید که به من انرژی میدین. برای دوستان مهندستون شیر کنید و اگر تا الان سابسکرایب نکردی همین الان سابسکرایب کن که آموزش بعدی رو از دست ندی. مرسی تا این لحظه همراه من بودی. دوستتون دارم. خدا نگهدار.